جایی که من مقاله هایی که میخونم و برام جالب هستن و به طور خلاصه براتون ارائه میکنم. خب در ساندویچ قبلی با هم مقاله سال 2012 خانم کرام رو مرور کردیم و فهمیدیم ذهنیت ما درباره میزان فعالیت بدنیمون میتونه روی طول عمر ما تاثیر بذاره. ایشون با همکارانشون یه مطالعه دیگه در همین راستا انجام دادن که 4 سال قبل از اون یکی مقاله چاپ شد. این تحقیق به حدی معروفه که اگه از افرادی که در زمینه روانشناسی ورزش مطالعه دارن راجع به اثر پلاسیبو در ورزش بپرسید، احتمالاً مثال مستخدمین هتل رو براتون میزنن. اما ماجرای این مستخدمین هتل چیه؟ قبل از اینکه بریم سر اصل ماجرا خیلی خلاصه بگم که CDC یا مرکز کنترل و پیشگیری بیماری یک گایدلاین برای فعالیت بدنی منتشر کرده که طبق اون شما باید در هفته 150 دقیقه ورزش‌های هوازی و کاردیو با شدت متوسط بکنید. یعنی مثلا اگه پیاده روی رو انتخاب می‌کنید یه چیزی حدود 3 مایل بر ساعت به اضافه 2 جلسه یا بیشتر تمریناتی که عضلات شما رو تقویت می‌کنه که پخش کردن این توی روزهای مختلف هفته دیگه به خلاقیت خودتون بستگی داره. مثلا میتونید این 150 دقیقه رو بین 5 روز هفته تقسیم کنید، هر روز 30 دقیقه به اضافه 2 روز تمریناتی مثل کار با وزنه یا بادی ویت و غیره که تمام گروه‌های اصلی عضلانیتون رو درگیر میکنه. اگرچه سبک زندگی‌های اغلب ما و همینطور شغلای ما طوری هست که بیشتر روز فعالیت بدنی خاصی نداریم، اما هنوز شغلایی هستن که بیشتر حول محور تحرک فیزیکی میچرخن، مثل همین مستخدمین هتل‌ها. اما با این وجود طراحان این مطالعه میگن ما بررسی کردیم دیدیم سطح فعالیت این افراد در طول روز نه تنها به اون میزان حداقلی میرسه بلکه بالاتر هم میزنه، ولی همچنان این افراد بدنهای فیتی ندارن غالبا، که این قضیه اونا رو به این فرضیه سوق داد که احتمالاً یه چیزی در محدوده ذهن و روان این افراد داره درست کار نمیکنه. اومدن 84 نفر خانم از مستخدمین هتل رو آوردن به 2 دسته تقسیم کردن. یک دسته کنترل که هیچ کاری باهاشون نداشتن و فقط برای نرمالایز کردن دیتاهای گروه دوم ازشون استفاده کردن و 2 گروه مورد آزمایش که توی این مطالعه بهشون میگن گروه اینفورمد به معنی مطلع. به تمام افراد این 2 گروه گفتن که ما میخوایم یه راههایی رو پیدا کنیم تا وضعیت سلامتی شما مستخدمین هتل رو ارتقا بدیم و اینجوری قانعشون کردن که در مطالعه شرکت کنن. با گروه دوم یا گروه اینفورمد یه مصاحبه مفصل انجام دادن و تفهیمشون کردن که این فعالیت‌هایی که دارن در راستای شغلشون انجام میدن، مثل جمع کردن ملافه‌ها و پهن کردن ملافه‌های جدید و تمیزکاری‌ها و غیره، طبق گایدلاین CDC مطابق هست با حداقل ورزشی که شما در طول روز باید انجام بدین یا حتی بیشتر هم هست و این افراد متوجه شدن که در واقع یک لایف استایل کاملا فعال دارن. خیلی با جزئیات براشون توضیح دادن که ببین مثلا عوض کردن ملافه در هر 15 دقیقه 40 کالری میسوزونه. جارو برقی کشیدن 50 کالری میسوزونه در هر ربع ساعت و وقتی در پایان روز این ربع ها رو با هم جمع میکنیم نه تنها میزان کالری که سوزوندین به اون نیم ساعت کاردیو با شدت متوسط میرسه بلکه بیشتر هم میشه. به گروه کنترل هم همونطور که گفتم هیچ اطلاعاتی ندادن جز همون که ما داریم تلاش میکنیم راههایی برای بهبود وضعیت سلامتیتون پیدا کنیم. بعد یه سری شاخص‌های سلامتی از جمله BMI و نسبت کمر به باسن و درصد چربی و فشار خون رو در هر 2 تا گروه اندازه‌گیری کردن و بعدم همه رو فرستادن سر کاروبار روتین و معمول خودشون، همون کاری که هر روز انجام میدادن. هیچ تغییری توی برنامه کاری هیچ کدومشون ایجاد نکردن. در واقع تنها تفاوتی که در این 2 گروه ایجاد شد ذهنیت اونها بود، یعنی گروه اینفورم ذهنیت مثبتی نسبت به فعالیت بدنی خودشون پیدا کردن. 4 هفته بعد دوباره تمام اون شاخص‌ها رو در تمام اون افراد از جمله گروه کنترل و گروه اینفورمد اندازه‌گیری کردن و نتایج برگریزون بود. افرادی که بهشون گفته بودن فعالیت بدنیشون مطابق با گایدلاین هست، بهبود چشمگیری در BMI، درصد چربی، نسبت کمر به باسن و فشار خون داشتن که همه اینها شاخص‌های سلامت فیزیکی به حساب میان. در حالی که افراد هر 2 گروه تقریباً هیچ تغییری در میزان فعالیت روزمرهشون نداده بودن. به این صورت این فرضیه تایید شد که احتمالاً اثر پلاسیبو در مورد باورهای ذهنی هم صادق است. در مورد اثر پلاسیبو احتمالاً یه پست جداگانه میذارم، ولی به طور خلاصه یعنی بهبودی که در وضعیت یه شخص در اثر تلقین ایجاد میشه. لینک مقاله رو توی کپشن گذاشتم برای اونایی که دوست دارن با جزئیات بیشتر بخونن. اگه نظر چیزی داشتین این پایین برام بنویسین و تا ساندویچ بعدی خدا نگهدار.